به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. این جلسه نهم از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق هست. تو این جلسه قصد دارم که راجع به نقشه PSLD با شما صحبت بکنم. بخشش رو توی این جلسه میگم و موارد دیگرش رو توی جلسات آینده انشالله. اگر به این نقشه دقت بفرمایید، نقشه حفاظتی و کنترلی همون پستی هست که سینگل لاینش رو توی جلسه‌ای که لینکش گوشه سمت راست تصویر هست توضیح دادم. توی اون نقشه سینگل لاین رو عرض کردم. توی این نقشه در واقع سینگل لاین حفاظتی رو میخوایم بررسی بکنیم. اینها دو نوع نقشه متفاوت هستن. SLD و PSLD با هم متفاوت هست. توی این نقشه انواع حفاظت ها و فانکشن های حفاظتی که روی هر بی قرار داده شده رو توی این نقشه میارن. ابتداعاً یک صفحه احتمالاً توی نقشه PSLD شما مشاهده خواهید کرد که مربوط هست به کدهای ANSI، تگ اختصاری مربوط به رله که هر سازنده‌ای برای خودش یک تگ اختصاری میاد و تعریف میکنه و اسم سازنده و دیسکریپشن مربوط به هر کد ANSI رو هم توی این صفحه آورده. به عنوان مثال رله 7SA61 یک فانکشن حفاظتی دیستنس داره. فانکشن حفاظتی بعدی 67N مربوط هست به Directional Earth Fault یا Earth Fault های جهتی. PSB یا Power Swing Blocking رو داره. SOTF یا Switch on to Fault یک فانکشن حفاظتی است که توی این رله وجود داره. Event Recorder، Fault Recorder و Fault Locator هم سه تا فانکشن حفاظتی دیگه هستن که توی این رله موجود هستش. دقت بفرمایید که تگی که توی این رله ها هست گاهن متفاوت هست. مثلا دو نمونهش رو، آیتم 5 رو ببینید و آیتم 6 هر دوتا تگشون یکسان هست. 7SS523 و آیتم 6 هم همین هست. توی آیتم 5 میبینید که 87B یا باس بار بی کنترل یونیت هستش و توی آیتم 6 علاوه بر 87B CBF هم داریم و فانکشن شورت زون رو هم داریم. پس یه موضوعی رو همینجا براتون لازم هست عرض بکنم. هر رله یک اوردر نامبر داره. شما باید اوردر نامبر اون رله رو در زمان طراحی بیاید و مشخص بکنید و کل فانکشن هایی که توی اون اوردر نامبر هست در واقع گویای فانکشن های موجودش هست، نه این که تگ رله. یعنی اگر شما فرضاً به عنوان یک کارفرما هستید، پیمانکار اگر قرار بوده یک تعدادی رله به عنوان اسپر به شما بده، شما به این نام نگاه نکنید، شما اوردر نامبر رو ازش بخواید و حتما توی قراردادتون اینها رو بیارید. به صورت گذرا اگر این صفحه رو بخوام عرض بکنم بد نیست برای آشنایی شما. بعد از این صفحه میریم حفاظت‌های اصلی و پشتیبان موجود روی یک خط انتقال رو توی این پست بررسی میکنیم. در جلسات بعدی هم سایر بی‌ها از جمله بی ترانسفورمری، بی باسبار پروتکشن رو و کوپلر رو بررسی خواهیم کرد و احتمالاً به نیروگاهی رو هم با هم بررسی خواهیم کرد. خب اگر دقت بفرمایید آیتم 1 رو که عرض کردم، آیتم بعدی 7VK61 رله زیمنسی که توی این پست استفاده شده حفاظت CBF هست. کد ANSI 79 و 25 به ترتیب آتو بریکلوزر و سینکرون چک رو مشخص میکنه. شورت زون و پول دیسکوردنس رو هم مشاهده میفرمایید که توی این رله قرار داره و کل فانکشن های حفاظتی که در واقع توی این رله 7VK61 هست همین هایی هست که مشاهده میفرمایید. هر کدوم از اینها
توضیحات بسیار مفصلی داره ولی خارج از بحث نقشه خوانی هست. توی نقشه خوانی در واقع شما متوجه میشید که چه فانکشن هایی توی این پست استفاده شده و توی هر بی مشخص هست. آیتم سوم برله 7SA522 هست که همون کد انسی 21 دیستنس هست. 67N رو هم که توضیح دادیم. 27 و 59 به ترتیب آندر و اوور ولتیج هستن. PSP رو هم عرض کردم، پاور سوینگ بلاکینگ هست. SOTF سویچ آن تو فالت یک فانکشن با کاربرد خاص هست. رله 97 فیوز فیلر هست. ایونت ریکوردر، فالت ریکوردر و فالت لوکیتر هم سه تا فانکشن دیگه هستن که توی این رله قرار دارن. BCU و 25 دو تا فانکشنی هستن که توی رله 6MD66 قرار داده شدن که در حقیقت BCU ترکیب این فانکشن هایی هست که اینجا هستش، یعنی CBF پروتکشن و آتو ریکلوزر و سینکرو چک به همراه شورت زون و پول دیسکوردنس هست. به نوعی یک نوع بی کنترل یونیت هست این 6MD66. رله بعدی که اینجا میخوام توضیح بدم خدمت شما کد انسی 87B هست که بی کنترل یونیت باسبار هست. رله بسیار مهمی هست و چون گفتیم باسبار مصطلح هست که باسبارها و این فانکشن معمولاً هر 50 سال یک بار عمل میکنن، یعنی اگر این رله شما عمل بکنه کل باسبار تریپ میخوره و اینکامینگ ها و اوتگوینگ ها همگی قطع میشن از روی باسبار و کل پست خاموش خواهد شد. و رله بعدی اگر 56 رو دقت بکنید که میبینید که عرض کردم هم دوتا تگشون یکی هست، ولی میبینید توی آیتم 5 فقط بی کنترل یونیت باسبار هست. توی آیتم شماره 6 علاوه بر این CBF پروتکشن و شورت زون هم قرار داده شده. آیتم شماره 7 7SD61 هست که مربوط هست به رله دیفرانسیل طولی که معمولاً برای خطوط کابلی ما استفاده میکنیم. 87L رو و برای حفاظت از کابل استفاده میشن. سایر فانکشن های دیگرش هم توی آیتم های قبلی عرض کردم. فقط 67 مربوط هست به اوورکارنت یا اضافه جریان جهتی، ولی 67N مربوط هست به ارتفالت های جهتی. آیتم شماره 8 هم علاوه بر حفاظت دیفرانسیل خط، حفاظت های دایرکشنال یا جهتی اضافه جریان و ارتفالت رو داره. 67 و 67N. 27 و 59 هم به ترتیب آندر و اوور ولتیج هستن و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر و فالت لوکیتر به همراه فیوز فیلر رو هم توی این رله 7SD61 مشاهده می‌فرمایید. رله 7SS522 هم دو تا فانکشن حفاظتی توش دیده شده. 87B که یک باسبار پروتکشن از نوع لو امپدانس هست. دو نوع در حقیقت داریم از این نوع رله، های امپدانس و لو امپدانس، که توی این پست از نوع لو امپدانسش استفاده شده. 7SJ61 5051 رو داره که مربوط هست به رله های اوورکارنت. 50N و 51N هم رله ارتفالت هست و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر هم
جزء فانکشن های FSJ61 هست. و میرسیم به رله حفاظت دیفرانسیل ترانس 87T، مربوط هست به دیفرانسیل ترانس. 24 ترمال اوورلود هست، 49 اوورفلاکس هست و 87 NH یا REF هم بهش گفته میشه، گاهی اوقات با R هم نشونش میدن. مربوط هست به حفاظت ارتفالت به اصطلاح سریع یا restricted ارتفالت که هم در سمت های ولتیج و هم لو ولتیج ترانس استفاده شده، یعنی سمت 400 و سمت 132 این حفاظت و فانکشن حفاظتی رو در هر دو سمت این ترانسفورماتور داریم و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر هم روی رله 7UT63 هستش. 50 51 50 N و 51 N توضیح داده شد خدمتون. 27 59 رو هم عرض کردم، CBF رو عرض کردم، شورتسون رو عرض کردم، رله بی کنترل یونیت یا BCU، رله سینکرو چک یا با کدنسی 25 و سایر فانکشن هایی که توی 7SJ64 هست رو هم عرض کردم توی آیتم های قبلی. این هم به همین ترتیب و یه نگاهی هم به این سمت میندازیم. مواردی رو که توی آیتم های قبلی عرض نکردم توضیح میدم خدمت شما. 94 هم یک فانکشن به اصطلاح مهم هست، یک های اسپید تریپ رله هست که توی رله 7PA27 قرار داده شده و رله TCS CCS دو نوع در حقیقت فانکشن هستن که TCS مربوط هست به نظارت بر مدار تغذیه تریپ که ما دو تا برای قطعش و تریپش دو تا سوپرویژن هست. یکی کویل شماره 1 هست توی سطوح ولتاژ بالا، معمولا ما دو تا کویل تریپ داریم، یه دونه کویل کلوز داریم که توی فانکشن ها و در ادامه مشاهده خواهید کرد که یکیش به عنوان حفاظت اصلی استفاده میشه و دومیش برای پشتیبان هست. و CCS هم رله نظارت بر مدار کلوز هست، مداری که میره کویل وصل کلید رو فرمان میده که اولی و دومی میبینید که تگ هاشون یکی هست در اینجا 7PAC برای TCS و CCS استفاده شده و 86 هم رله لاکوت هست و به همین ترتیب برای ترانسفورماتور هم یک رله مکانیکی داریم و AVR هم مشخصاً تنظیم کننده ولتاژ ترانس به صورت اتوماتیک هم اینجا مشخص شده که از نوع رگ DA هست و سازندش رو هم اینجا ذکر کرده. MC مربوط هست به کنتورها، کنتوری که دو نوع کنتور اینجا یا میتر استفاده شده. MC برای کنتورهای EMI 90 استفاده شده و کنتورهایی که معمولا برای فروش برق استفاده میشن MK 6E هستن و روی فیدرهایی که معمولا شما میخواید میزان تبادل توان رو ببینید از این نوع کنتورهای MK 6E استفاده میشه. و آمپرمترها و آخرین هم رله 7SJ61 هست که فانکشن های اوورکارنت و ارتفالت رو به همراه ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر مشخص کرده. میریم سراغ نقشه یک بی خط و کل فانکشن هایی که
استفاده شده رو توش توضیح میدم. خب این نقشه تک خطی یکی از بیهای این پست هست که یک بی خط هست. طولش رو اینجا مشاهده می‌فرمایید، حدود 60 کیلومتر هست. دقیقاً SLD خود بی رو رسم میکنن توی نقشه PSLD و فانکشن های حفاظتی رو به صورت کامل توی این نقشه شما میتونید مشاهده بفرمایید. خب از این قسمت اگر بخوام توضیح بدم خدمت شما، چون به یه خط هست، ما اولین چیزی که به ذهنمون میرسه حفاظت دیستانس هست. اولین حفاظتی که اینجا مشاهده میفرمایید مربوط هست به حفاظت دیستانس و پایینی هم به همین ترتیب، ولی به صورت اوورالی و کلی اگر بخوام خدمتون توضیح بدم، میبینید که کانکشن بین CT ها و رله ها و CVT و رله ها یا کنتور ها اینجا مشخص هست. ابتداعاً خروجی CT ها میاد و در داخل LCC تست پوینتاش قرار داده میشه. اینجا اگر دقت بفرمایید، اولین تابلویی که در حقیقت هستش تابلو مارشالینگ مربوط به CVT هست. بعد از اون CT ها میان و تست پوینتاش در داخل تابلو LCC قرار داده میشه و در داخل این تابلو LCC مربوط به فیدر 301 دو تا کنتوری که جلوتر عرض کردم قرار داده شدن. EMI 90 کنتوری هست که به ما هم میزان مگاوات ساعت و مگاوار ساعت و به علاوه مگاوار عرض کنم که پاور فاکتور، ولتاژ، فرکانس و جریان. و توی این تابلوی LCC حالا علاوه بر این که تجهیزات دیگه‌ای مثل پنجره آلارم هم توش قرار داده شده، ولی توی این نقشه چون ربطی به سیستم حفاظتیمون نداره نیاورده، یه سری فیوز هایی هست که در حقیقت برای CVT ما اینجا اومدیم و قرار دادیم که خروجی این فیوز ها به عرض شود که دوتا کنتور رفته. یعنی این دوتا فیوز F311 و F321 به این دوتا کنتور رفتن و اینجا هم میبینید که توی تابلوی کنترلی یا تابلوی W فیوز فیلر مشخص هست که در حقیقت MCB های مربوط به CVT رو اومده داده به رله فیوز فیلر که چنانچه این فیوز ها خرابی داشته باشن ما دیگه بدونیم و به منزله این نباشه که خط بی برقه. فرض کنید این فیوز اگر قطع شد، این فیوز فیلر تشخیص میده که فیوز قطع شده و مبنای ما این هست که خرابی از فیوز هست و به معنای این نیست که ولتاژ خونده شده توسط کنتور وقتی صفر هست، به اون معنا نیست. و همچنین برای حفاظت های دیستانس هم ما از این استفاده میکنیم که حفاظت دیستانس مبناش این نباشه که خط بی برق هست و اینها هم جزء نکات حفاظتی هستن که لازم بود عرض بکنم. بعد از LCC ما سه تا تابلو دیگه داریم توی این بی. تابلو اول با نام 301 R11 مشخص است. کل رله ها و فانکشن های حفاظتی که توی این تابلو هست اینجا مشخص هست. همچنین که ما به این حفاظت های اصلی میگیم یا ساب یک اینجا مشخص هست اگر دقت بفرمایید. و یه تابلو کنارش باز هست که با نام 301 پلاس R12
که اینها حفاظت‌های پشتیبان هستند. چنانچه حفاظت‌های اصلی ساب 1 عمل نکنن، با یه میزان تأخیری سایر حفاظت‌ها عمل خواهند کرد که همه اینها برمیگرده به اون کوردینیشن بین این رله ها. تابلوی بعدی هم با نام C+W هست که توی این تابلو که با نام تابلوهای کنترلی ما اینها رو تعریف میکنیم، رله BCU قرار داده شده که 6MD66 بود، توضیح دادم خدمت شما. علاوه بر سینکروچک، رله بی کنترل یونیت هم توی این قرار داده شده که وضعیت خط رو یا کلید رو ما میتونیم متوجه بشیم که به چه صورت هست، آیا خط برقدار هست یا نه، و همچنین وضعیت فیوز فیلر رو میتونیم توی این تابلوی کنترلی ببینیم. پس به صورت خلاصه اگر بخوام عرض بکنم، ابتداعاً خروجی CT ها و CVT ها میان توی یک مارشالینگ، بعد از اون میرن به تابلوی لوکال کنترل. تابلویی هست که میمیک دیاگرام روش نصب شده و کلیدهای محلی که شما میتونید توی محل همون سویچ گیر فرمان قطع یا وصل به کلید یا دیسکانکتور بدید. البته خب با توجه به اینترلاک ها و لاجیک هایی که موجود هست، شما این قابلیت رو میتونید داشته باشید که فرمانتون اجرا بشه یا نشه. و در داخلش هم کنتورهای مربوطه EMA90 و Q1 هست. فقط دقت بفرمایید این کنتور در داخل یک تابلو جداگانه هست به نام پلاس Q1 که برای همه یا حالا چند تا فیدر یا بی ممکنه اینها توی اون تابلو قرار داده شده باشن یا یک تابلو جداگانه برای هر کدوم در نظر گرفته بشه. اینجا این خطچین به این معنا هست که این خودش یک تابلو جدا داره، تگ تابلو هم پلاس Q1 هست، ولی ارتباطی که در حقیقت دارن اینه که از خروجی این CT که میاد، این CT با کلاس 2 FS5، خروجی این CT میاد به تابلو پلاس Q1 و بعد از اون از این تابلو خارج میشه میاد توی EMI90. شما تنها کنتوری که توی تابلو LCC داری در اینجا تابلو کنتور EMI90 هست. قابلیت ها و امکاناتی که این کنتورهای MK6E به ما میدن بسیار بسیار بیشتر از EMI90 هست. EMI90 یک کنتور نسبتاً ارزون قیمت هست و چندان کیفیت خوبی هم نداره این کنتور. و به حضور شما عرض کنم اگر فانکشن ها رو بخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم که توی این به خط در نظر گرفته شده، توی ساب 1 اگر دقت بفرمایید ما ارتباطی بین CT ها و CVT ها رو ابتدا توضیح میدم، بعد خود اون فانکشن هایی هم که در بالا هست رو هم توضیح میدم خدمت شما. ببینید CT اولیه، CT بالایی منظورم هست، اولیه‌اش 2000 1500 و 1000 آمپر هست. خروجیش هم 1 آمپر هست، از نوع TPY هست که اینها رو برای خطوط ما استفاده میکنیم که هستش و اون منحنی هسته این ترانس ها میشه گفت که خطی هست. چند نمونه داره اینها، TPY، TPX و TPZ که در یک ویدیو جداگانه بعداً اینها رو توضیح خواهم داد خارج از این دوره. خروجی این CT رفته به رله 7SA61 که رله دیستنس و ارتفالت جهتی توش هست و سایر فانکشن های حفاظتی. خروجی
یه سیتی دیگه هم ما داریم، یعنی 2 تا رله دیستنس روی این خط هست. یه سیتی دیگه دقیقاً مثل سیتی اولی که توضیح دادم، سیتی دوم هم عین همین هست. خروجیش اومده به تابلو مارشالینگ رفته، از مارشالینگ رفته به تابلو LCC، در اینجا تست لینکاش هست و رفته توی تابلوی R12 و به عنوان یکی از اینپوت های این رله دیستنس پشتیبان در نظر گرفته شده. پس ما 2 تا رله دیستنس داریم روی این خط، یکیش به عنوان حفاظت اصلی است، یکیش به عنوان حفاظت پشتیبان. علاوه بر این خروجی همین سیتی هم به CBF داده شده و CBF به عنوان حفاظت بکاپ این خط در نظر گرفته شده. یک حفاظت دیگه ای که ما اینجا داریم خروجی این سیتی 4 هست که کلاس X هست. این سیتی رو عرض میکنم. خروجیش رفته به بعد از اینکه از تابلوی مارشالینگ رد شده اومده به تابلوی LCC و تست لینکش هم اینجاست و بعد از اون رفته روی رله 87B. این رله بی کنترل یونیت باسبار هست 87B و کل بی ها این حفاظت اصلی رو دارن و خروجی اینها نهایتا میره داخل باسبار پروتکشن که من اگر توی صفحات بعدی بتونم بهتون الان نشون میدم. 87B که الان روی بی 301 بود، اگر اینجا دقت بفرمایید، بله اینجا این نقشه هست. الان این بی 301 هست. اگر دقت بفرمایید این همون رلی هست که داخل تابلوی 301 پلاس R11 بود، حفاظت اصلی بود 87B که میبینید با این شماتیک که فیبر نوری هست. همه این بی ها این فانکشن حفاظتی 87B رو دارن و با فیبر نوری میرن داخل این رله بی کنترل یونیت باسبار و بنابر اون نحوه عمل کردش میتونه باعث تریپ باسبار بشه. پس دقت بفرمایید که 2 تا نکته اینجا متوجه شدیم. هر بی خودش یک رله بی کنترل یونیت داره که خروجیش با فیبر نوری میره به صورت تجمعی داخل یک رله بالادست مربوط به باسبار و در اونجا چنانچه این فانکشن عمل نکنه و کلید قطع نشه میتونه باسبار رو از مدار خارج بکنه و کل پست بی برق بشه. پس این 87B رو هم متوجه شدید. یه رله دیستنس توی حفاظت اصلیمون، یه رله دیستنس داشتیم، یه رله دیستنس بکاپ داشتیم توی تابلوی کناریش که ساب 2 هست یا حفاظت های پشتیبان و حضور شما عرض کنم که رله بی کنترل یونیت رو داشتیم و که بی کنترل یونیت میرفت از طریق فیبر نوری، خروجیش اوتپوتش میره به باسبار بی کنترل یونیت و همه بی ها نهایتاً خروجی هاشون منتهی میشه به اون باسبار پروتکشن. خب در اینجا هم اگر دقت بفرمایید رله های TCS رو قرار داده. اگر دقت بکنید توی ساب 1 ما یه TCS داریم، توی ساب 2 هم یه TCS دیگه ای داریم. وقتی که 2 تا کویل داشته باشیم توی این سطح ولتاژ 400 کیلوولت 2 تا کویل تریپ داریم و کویل شماره 1 رو روی ساب 1 قرار میدیم
و کویل ساب 2 توی بکاپ هست، چنانچه کویل 1 عمل نکنه کویل 2 رو فرمان میدیم و این رله در واقع برای یک نظارت بر مدار تریپ هست و قطع بشه این عمل میکنه و ما متوجه میشیم که TCS وقتی عمل کنه متوجه میشیم که مدار تریپ ساب 1 یا ساب 2 قطع هست و اشکال داره. توی حفاظت های پشتیبان علاوه بر CCS رو هم داریم که نظارت بر مدار کویل وصل هست و رله 86 رله لاکوت رو توی حفاظت های پشتیبان داریم و همچنین 94 CR که توضیح دادم جلوتر خدمتتون. CBF رو توی حفاظت های پشتیبان قرار داده و همچنین 79 و 25 شورت زون و پول دیسکوردنس هم توی حفاظت های پشتیبان در داخل این تابلوی 301 به علاوه R12 قرار داده شده و فیوز فیلر هم توی حفاظت های بکاپ هست و توی این تابلوی R12. کنترلی رو هم عرض کردم خدمت شما. کل حفاظت هایی که روی این بی بود به این شکل بود. یه نگاهی هم الان طول این خط 60 کیلومتر بود، یه خط کوتاه هم اینجا هست 15 کیلومتر هست روی بی 303. یه نگاهی هم به این میندازیم. اگر دقت بفرمایید اینجا همینجا در ابتدا یک تفاوتی شما مشاهده میکنید، دو تا CT با کلاس TPY اینجا ندارید. توی اون خط قبلی و بی قبلی ما دو تا CT TPY داشتیم. دقت بفرمایید کلاس CT کلاس X اینجا داریم و اگر ادامه خروجی CT رو دقت بکنید میبینید که رفته روی حفاظت چی؟ دیفرانسیل طولی. پس میبینید که حفاظت ها رو اینجوری نیست که کپی پیست کنید. یک طراح فقط میتونه این حفاظت ها رو بنابر اون نظامنامه حفاظتی ایران بیاد و ملاحظات دیگه‌ای که مد نظرش هست بیاد و این اسکیم های حفاظتی رو استخراج بکنه. اگر دقت بکنید عرض کردم طول خط تاثیرگذار هست روی فانکشن ها. میبینید که چون خط کوتاه هست یک حفاظت دیفرانسیل برای این به عنوان حفاظت اصلی در نظر گرفته و اینجا هم اگر دقت بکنید باز یک خطچین کشیده. یعنی چی؟ یعنی باز ما یک حفاظت دیفرانسیل داریم در سمت مقابل این قرار داره. یعنی این خط 303 که اینجا 15 کیلومتر طولش هست توی این پست یک حفاظت دیفرانسیل با کد انسی 87L براش در نظر گرفتیم در رله 7SD61 و با فیبر نوری این رو بردیم در پست مقابل یا حالا نیروگاه مقابل. توی اون پست مربوطش یک تابلوی حفاظتی براش در نظر گرفتیم که عین همین هست، رلش کپی همین هست و باید در دو سمت جریان ها خونده بشن چون حفاظت از نوع دیفرانسیلی هست و طول این فیبر برابر هست با همین طول این خط به عبارتی و از پست این پست از حفاظت اصلیش پس ما با فیبر نوری این رو انتقال میدیم به پست مقابل و شماره تابلو رو هم اینجا نوشته که توی تابلو 303 پلاس R31 هست که باید بره توی پست مقابل این تابلو نصب بشه. در اینجا طول خط کوتاه حفاظت اصلی دیفرانسیل هست و بکاپش هم دیستنس در نظر گرفتن که CT کلاس TPY که اینجا لحاظ شده خروجیش اومده به این رله دیستنس و بقیه فانکشن ها هم کپی همون هست و تابلو کنترلی هم شامل BCU هست و سینکرون چک و دیگه تفاوت چندان این دوتا خدمت شما عرض کنم
بی خط ندارن. پس 2 تا بی خط توضیح دادم توی این جلسه خدمت شما عزیزان. کل حفاظت ها رو اینجا شما برای خط متوجه شدید. اگر این ویدیو به اطلاعاتتون اضافه کرده حتما لایک کنید. نظرتون رو خیلی خوشحال میشم که زیر همین ویدیو توی بخش کامنت ها بنویسید. توی جلسات بعدی میریم سراغ بی های ترانسفورمری و باس کوپلر و باس بار پروتکشن و اونها رو هم با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. ممنونم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. خدا نگهدار.